سلام به شما عزیزان. در این ویدیو میخوام در مورد خواب صحبت بکنم. خیلی ها بیخوابن، بدخوابن و نمیدونم که این بیخوابی و بدخوابی با چه روشی میتونه درمان بشه. به سراغ روش‌های مختلف میرن، قرص‌های مختلف میخورن ولی نتیجه‌ای نداره و همچنان خواب خوبی ندارن و اتفاقا کسانی که خواب خوبی ندارن سلامتی هم ندارن. چرا که در موقع خواب اتفاقات خیلی زیادی در بدن میفته که ما اگر خواب خوبی داشته باشیم بدن خودمون رو میتونیم رفرش کنیم، پاکسازی کنیم، جوان کنیم. و من در این ویدیو میخوام در مورد مسائلی صحبت بکنم که شما رو به یه خواب راحت برسونه. مثلا چه تایمی بخوابیم و چه مدت زمانی بخوابیم، اتاق خوابمون چه شرایطی باید داشته باشه، لباسمون چه شرایطی باید داشته باشه، قبل خواب چی بخوریم که بهتر بخوابیم و چه فرمی بخوابیم، سمت راست بخوابیم، سمت چپ بخوابیم، به پشت بخوابیم، چطوری بخوابیم که بهتر باشه برامون و قبل خواب چه اصولی رعایت بکنیم که یه خواب راحتی داشته باشیم، چه مراقبه‌ای لازم داریم. همه اینها رو میخوام در این ویدیو خدمت شما عزیزان تقدیم بکنم. با من همراه باشید با یک ویدیویی که پشتش زحمات بسیار زیادی کشیده شده توسط تیم من و تحقیقات خیلی زیادی انجام شده از منابع کهن، منابع جدید، علم روز، علم قدیم، همه اینها میکس شده و در این ویدیو به نگاه پرمهر شما تقدیم میشه. عزیزان، خواب جزوی از زندگی ما هست. 1/3 زندگی ما رو به خودش اختصاص میده و اگر ما چند روز نخوابیم قطعاً میمیریم و اصلا نمیتونیم بدون خواب زندگی بکنیم. خواب برای سیستم بدن ما ضروری هست. اتفاقات خیلی زیادی در بدن ما میفته موقع خواب که در موقع بیداری اون اتفاقات نمیفته و بنابراین تایم خواب تایم خیلی مهمی هست. حالا چطوری بخوابیم، چه آدابی رعایت بکنیم؟ اول از همه چه زمانی زمان مناسبی برای خواب هست؟ از بین تحقیقاتی که انجام شده، تحقیقات بسیار زیاد روی زمان خواب، همون تایمی که به صورت فطری انسان حس خواب داره، انسان نرمال سالم، که معمولاً تایم حدود 10 شب تا 4 صبح هست. در این تایم هیچ شکی نیست و بهترین تایم خواب این تایم هست در طول شبانه روز. بعد از این میرسه به خواب روز که خواب قبل از ظهر هست. حدود ظهر، قبل از ظهر بهترین خواب هست که در مدارس ژاپن الان بچه‌ها رو در اون تایم میخوابونن، چون اتفاقات زیبایی در بدن میفته. مثلا باعث تقویت حافظه میشه، باعث میشه که افراد دچار آلزایمر نشن حتی. بنابراین تایم خواب خیلی مهم هست. اون تایم شب و این تایم روز قبل از ظهر بهترین زمان هست. و اینکه اگر ما زمان خواب رو رعایت نکنیم، بی موقع بخوابیم، اثرات منفی و سوئی روی بدن ما داره. چرا که بدن ما یک ساعت بیولوژیک داره که سر ساعت کار میکنه و ما باید خودمون رو باهاش تنظیم بکنیم. اگر تنظیم کردیم ما هم در این جریان پاکسازی کمک میکنیم و اگر تنظیم نکردیم عزیزان ممکنه دچار اختلالاتی بشیم، هورمونی، اختلالات مختلف، اختلالات جنسی، جسمی، فیزیکی و اختلالاتی که نمیدونیم منشأش چیه. به خاطر همین رعایت نکردن اصول خواب هست. زمانی که افراد صبح میخوابن، تایم حدود 4 تا 6 صبح بدترین تایم خواب هست. عزیزان اون تایمی هستش که سمزدایی باعث از طریق روده ها انجام بشه و کسانی که در اون تایم میخوابن اتفاقا دچار یبوست میشن و دچار رنگ پریدگی و زردی صورت و خوشپوستی خلاصه نمیشن. کسانی که در اون تایم صبح بیدار هستن خیلی تایم مهمی هست. حالا بعضیا از ساعت 3 میگیرن و 3 تا 5 تایمی هست که بیدار باید بود و در اشعار هم هست سحرخیز باش تا کامروا باشی. حالا بماند که از بحث انرژی ها بهترین تایم از لحاظ ارتعاشات زمین همون تایم هست و کسانی که در اون تایم بیدار هستن معمولا آدمای موفق تری هستن، فکرشون بهتر کار میکنه، حافظه‌شون تقویت میشه، ثروت رو بیشتر جذب میکنن و اکثر ثروتمندان هم در این تایم بیدار هستن. اتفاقا کسانی که در این تایم خواب هستن دچار افت انرژی و سستی بدن میشن و کسانی که تایم 3 تا 5 صبح عزیزان بیدار هستن در طی روز انرژی خیلی بهتری دارن. این خودش خیلی نکته مهمیه. خیلی ها الان دچار افت انرژی هم در طی روز و نمیدونن، میگن ما هر چی میخوریم باز هم انرژی کافی نداریم. چرا؟ چون خواب رو رعایت نمیکنن. تایم خواب در این ساعت تایم خوبی نیست. این تایم رو بایستی بیدار.
از 5 و 6 صبح تا قبل از ظهر، قبل از 12 11 ظهر، این تایم خواب خوب نیست. این تایم 11 تا 12 یه نیم ساعتی خواب خوبه، بعد خواب خوب نیست، بعد از ظهر هم خواب خوب نیست. اینا تحقیق شده، اینا روش اسناد خیلی علمی زیادی هست از آن، هم تجربی هم اسناد کهن هست، ولی من دیگه در واقع نمیخوام چراییت رو بگم، فقط نتیجه تحقیقات خودم رو دارم در خدمت شما عزیزان قرار میدم. پس بعد از ظهر هم تا ساعت خواب خوب نیست، مگر چرتای کوتاه 5 دقیقه‌ای 10 دقیقه‌ای. در غیر صورت خواب خوب نیست تا ساعت 10 شب. 10 شب بسیار تایم خوبی هست و بدنهایی که اتفاقا سالمن متعادلن در اون تایم خوابشون میگیره و پاسخ دادن به این نیاز در اون تایم بهترین پاسخ برای استراحت تن است. در موقع خواب عزیزان اتفاقات زیادی در بدن ما میفته. کبد پاکسازی میخواد بکنه، ما نیاز به خواب داریم که ساعت حدود 11 تا 1 شب نیاز به این پاکسازی هست. کسانی که بیدار هستن در این تایم کبدهای خوبی ندارن، پریشان حال هستن و موقع خواب یک سری هورمون‌ها در بدن ما ترشح میشه. هورمون رشد در کودکان که اگر کم بخوابن هورمون رشدشون کم ترشح میشه و باعث کوتاه قدیشون میشه. حالا اینم میگم خدمتون که چه زمانی بایستی بخوابن، چند ساعت بایستی بخوابن. و در موقع خواب ترمیم اتفاق میفته عزیزان. تمام سیستم دی ان ای ما که دچار ممکنه جهش ها، ممکنه خطاهایی بشه، کدنویسی هایی در سلول های ما اتفاق میفته، در تایم خواب بهترین تایم هست برای ترمیم و بازسازی. و کسانی که خواب کمی دارن اتفاقاً در معرض جهش‌های ژنتیکی بیشتری قرار میگیرن. تحقیقات اینا رو اثبات کرده. کسانی که کمتر از 7 ساعت میخوابن اینها در معرض خطر هستن. بنابراین خواب نیاز هست برای ترمیم، چه ترمیم زخم‌های درونی، بازسازی بافت‌های گوارش و سیستم گوارش و چه ترمیم سطح سلولی و مولکولی در خط دی ان ای که خیلی نیاز ضروری هست برای سلامت. عزیزان موقع خواب پاکسازی بدن میخواد شکل بگیره. مثل شهرها که شب که میشه خیابونها خلوت میشه، پاکبانها میان تو خیابونها و خیابونها رو جارو میکنن، تمیز میکنن و برای فردا آماده میشه. دقیقاً این سیستم در بدن ما هم هست، یعنی نیروهای پاکسازی کننده، نیروهای ترمیم کننده و پاکبانها، سیستم ایمنی همه میان و کم و کسری های بدن رو در واقع مرتفع میکنن. بعضی از مواد در خواب ساخته میشه. مهمترین مواد مورد نیاز بدن ما در شب ساخته میشه در بدن ما و بحث جذب و فعالیت های بیوشیمیایی رو این مواد رقم میزنن در شب هست که خیلی مهمه که ما شب قبل از خواب چه موادی رو بخوریم. عزیزان از بدو تولد که بچه به دنیا میاد خواب زیادی نیاز داره. هرچه سن افزایش پیدا میکنه نیاز انسان به خواب کمتر میشه. یعنی چی؟ یعنی بچه که به دنیا میاد دیدین دیگه تمام 24 ساعت خوابه، بجز اون تایمی که میخواد شیر بخوره، غذا بخوره، بیدار میشه، شیر رو میخوره، باز چرت میزنه و میخوابه برای خودش. به دوره در واقع کودکی که میرسیم نیاز خواب کمتر میشه، نوجوانی کمتر، جوانی کمتر و دوره پیری دیگه خواب نیاز به خواب کم هست. حالا افرادی که در دوره پیری و مثلا بالای 60 سال خیلی چرتی هم و خیلی خواب زیادی دارن، اینها بدنهاشون نرمال نیست، یا تحت تاثیر داروهایی که میخورن هستن و یا اینکه بدن متعادلی به لحاظ مزاجی ندارن. بنابراین اگر بخوایم تایم بدیم به خواب، حدود 7 ساعت خواب ضروری هست برای دوران از جوانی تا میانسالی و دوران در واقع پیری، که دوران پیری میتونن کمتر هم حتی بخوابن، مشکلی پیش نمیاد به شرطی که بدنهاشون بدنهای متعادلی باشه. حالا به مزاج هم فرق میکنه. بعضی ها هستن مزاجشون سردتر هست و رطوبت بیشتری دارن، به خواب بیشتری نیاز دارن. صفراوی ها
و کسانی که مزاج خشکی دارن به خواب کمتری نیاز دارن. حتی در فصل‌های مختلف هم خواب به لحاظ زمانی متفاوته. مثلا در فصل بهار می‌بینید حس خواب‌آلودگی بیشتر دارن چون رطوبت هوا بیشتر هست، یا وقتی که افرادی از مناطق گرمسیر میرن شمال و مناطق ساحلی، مناطق رطوبت بالا هست، می‌بینید که خوابشون زیاد میشه. چرا؟ به خاطر که تغییرات آب و هوایی هست. اینا طبیعی هست. پس رطوبت خواب رو زیاد میکنه، خشکی خواب رو کم میکنه. ممنون از کامنت هایی که به ما میدید، محبت میکنید، اسم شهراتون رو مینویسید، لایک بدید و کامنت. برای تیم ما خیلی انرژی بخشه. متشکرم از این کامنت های پرمهرتون و این باعث میشه که در واقع یوتیوب هم این ویدیو رو با افراد بیشتری نشون بده و شما هم در این کار خوب که مردم بهتر بخوابن شما هم سهیم میشید. متشکرم. شرایط اتاق خوابمون چطوری باشه تا خواب راحتی داشته باشیم؟ یه اتاق خواب خوب اول از همه نورش مهم است. بهترین حالت از آن در شب تاریکی مطلق است. تمام سلول‌های بدن ما تحت تاثیر نور قرار می‌گیرند. زمانی که یک ذره نور هم باشه این اثر خوبی روی بدن نخواهد داشت. در تاریکی مطلق آرامشی که روی بدن ایجاد میشه در سطح سلول‌ها و ژنوم‌های ما آرامش خیلی بیشتری خواهد بود و اینو مقالات علمی زیادی هم اثبات کرده و چیزی به نام چراغ خواب اصلا منطقی نیست مگر برای مطالعه. بنابراین چراغ خواب مفهومی نداره و تاریکی مطلق بسیار خوب هست. مورد بعد رنگ اتاق خواب هست. رنگ‌های سرد خیلی بهتره و خصوصا ملافه و دوشک و اون شکل رنگ‌هایی که استفاده می‌کنیم، رنگ سفید بهترین رنگ هست برای خواب راحت و خواب خوب. مورد بعد در اتاق خواب هیچ وسیله الکتریکی قرار ندید عزیزان. وسایل الکتریکی حتی زمانی که خاموش هم باشن ولی به برق باشن امواج متصاعد میکنن، اثراتی میذارن روی فیزیک بدن ما و بدن ما اونو متوجه میشه. بنابراین اتاق خواب باید یک جایی باشه که این وسایل وجود نداشته باشه. خصوصا وای فای اگه هست وای فای رو خاموش بکنید، گوشی ها رو دورتر قرار بدید و نکته‌ای که میتونید استفاده کنید در اتاق خواب خودتون قرار بدید، میتونید از سنگ نمک استفاده کنید که تحقیقات زیادی کردم روی سنگ نمک که وقتی قرار میدید امواج مضر الکترومغناطیس رو خنثی میکنه. این چراغ خواب‌های نمکی که مثلا به شکل‌های مختلفی حالا میتراشن و اینها، مثلا مثل این که به شکل خیلی زیبایی هم تراشیده شده قلب هست و اینها، من اینا رو در واقع با دستگاه‌های مختلف اینو دوستان ما تست کردن و دیدن که امواج رو خنثی میکنه تا شعاع حدود 4 متر تا شعاع 4 متر امواج رو خنثی میکنه. بنابراین این چراغ خواب‌ها در اتاق بذارین خوب هست و یه مدتی میتونید لامپی داره داخلش روشن بکنید به رنگ‌های مختلف که روشن باشه و بعد چراغ رو خاموش بکنید و در تاریکی مطلق در واقع استراحت بفرمایید. در اتاق خواب عزیزان انباری نباید باشه. اتاق خواب نباید محل انباشت مواد و در واقع وسایل مختلفی باشه. به لحاظ فنگشویی و به لحاظ اون جریان انرژی جالب نیست. اتاق خواب باید خیلی ساده باشه. حتی کتابخونه داخل اتاق خواب خوب نیست. از لحاظ علم فنگشویی و در واقع اون مباحث مربوط به انرژی بهتر اتاق خواب فضای بسیار خلوتی باشه با یک دیزاین بسیار ساده. حتی گلدان و گلوگیا هم زیاد داخل اتاق خواب نباشه بهتر هستش. از لحاظ دما اتاق خواب بایستی دمایی داشته باشه، مناسب باشه، نه خیلی سرد. در معرض مستقیم باد کولر عزیزان اگر قرار بگیرید خیلی جالب نیست، مگر اینکه کلاه شب خواب داشته باشید، سر خودتون اونهای سینوس ها رو ببندید، وگرنه به مرور زمان یک سینوزیت مزمنی در شما شکل میگیره و بعد دچار خلط پشت حلق میشید، دچار مسائل بعدی میشید. در مورد لباس خواب هم از آن موقع خواب سعی کنید لباس خوابتون با لباس روز متفاوت باشه، چون در طی روز لباس شما دارای یک سری انرژی های مختلف و اینها رو بوده که اون رو منتقل میکنید توی اتاق خواب و توی رخت خواب که جالب نیست. بنابراین یه لباس خواب مخصوص داشته باشید و بهتر هست که با رنگ‌های روشن و سفید باشه که خیلی آرام بخشتر هست و برای خواب مناسب بهتر هست. خب داخل اتاق خواب عزیزان بهترین توشک و بهترین زیراندازهایی هستن که با بدنتون سازگار باشن.
زمان قدیم از دوشک‌های پشمی استفاده می‌کردن، خیلی خوب بود. جنس ملافه‌ها پنبه باید باشه که سازگار باشه با تن. حتی جنس تشک‌ها و لحاف‌ها اثر میذاره روی بدن، هم روی الکتریسیته ساکن بدن تاثیر خیلی زیادی داره. شاید دیده باشیم پتوهایی که استفاده میکنن از مواد هست، جرقه میزنه و دیده میشه حتی جرقهش در تاریکی شب و این اثر منفی روی بدن داره. بنابراین الیاف طبیعی استفاده بکنید، روی رواندازهایی استفاده بکنید که موادی نباشه. اینها روی کیفیت خواب بسیار تاثیرگذار هست و در فصول مختلف این جنس ها میتونه فرق بکنه. بهترین حالت پشم هست که زیراندازهای پشمی، نمدی یا الیاف طبیعی پنبه باشه یا حتی پر برای بالش بسیار خوب هست، میتونید استفاده بکنید. هرچه الیاف طبیعی و عناصر طبیعی با بدن در ارتباط باشه به هر حال روی سلامتی تاثیر بیشتری داره، روی اعصاب خصوصا و رو آرامش. چرا؟ به خاطری که 1/3 عمرمون رو ما روی این مواد در واقع دراز میکشیم، استراحت میکنیم. مهم هست جنس کانوی خوابی که انتخاب میکنید سعی بکنید جنسی باشه که از مواد و عناصر طبیعی و نچرال باشه. در مورد سایز بالشت خواب عزیزان، بالشتی که زیر سرتون میذارید، بالشت رو نمیشه گفت همه چه سایزی در واقع داشته باشن، چون مدل ستون فقرات افراد فرق میکنه. بعضیا قرص گردن کمتر بیشتری دارن، بعضیا گردن بلندتر هستن، بعضیا گردن کوتاهتری دارن و اون چه که در واقع الان بالشت‌های مموری هست و اینها بالشت‌های خوبی هست، میتونید از بالشت‌های مموری استفاده بکنید، ولی بهترین نوع در واقع بالشت‌هایی هستش که داخلش پر باشه. اگر از بالشت‌های پر استفاده بکنید، بالشت‌هایی که مزاج گرمی داشته باشن استفاده بکنید، حتی روی تقویت حافظه هم مؤثر طبق تحقیق. در اتاق خوابتون عزیزان، اگر اتاق خواب معطر باشه خیلی خوبه، ولی حتما عطر طبیعی، یه شاخه گل نرگس، گل مریم یا گل‌هایی که در واقع معطر هست ولی طبیعی. به هیچ عنوان عطر و ادکلون ها رو در اتاق خواب قرار ندید. اینها رو انجام بدید بعد آثارش رو متوجه میشید. کسانی که اتاق خوابشون محل آرایششون هم هست، عطر و ادکلون اینها در اون فضا فراوان هست، اینها دچار پریشان خوابی میشن. اینها عوارض مختلفی رو به بدن خودشون میرسونن، دچار آلرژی میشن و میگن ما نمیدونیم چرا دچار آلرژی میشیم. به خاطر اون عطرها هست، چون عطرها از طریق بینی خیلی سریع وارد مخاط بینی میشه و جذب خون میشه، بلافاصله روی مغز تاثیرگذاره و زمانی شما عطر طبیعی داخل اتاق خواب داشته باشید یه خواب راحتی خواهید داشت. حتی من به بعضی از بیمارانم توصیه میکنم که از گلاب استفاده بکنن، یه پارچه آغشته به گلاب بکنن بذارن کنار بالشتشون و بخوابن، یا اینکه بالشتک‌های معطری درست بکنید، یه بالشتک‌های کوچکی که داخلش یک سری گیاهان معطر مثل بهلیمو، بهار نارنج بریزید و اگر میخواین یه مقداری هم سنگین‌تر باشه داخلش یه مقداری شن یا دونه‌های کنجد یا ارزن هم میتونید این بالشتک کوچیک درست کنید و یه مقداری گیاهان معطر بریزید و بذارید روی چشمتون. موقع خواب هم ماساژ میخوره و هم یه خواب خیلی خوبی میتونید داشته باشید. مهم اون بو و رایحه طبیعی هست که موقع خواب حدوداً 7-8 ساعت شما در معرض اون رایحه که قرار میگیرید مغزتون گرم میشه، خوابتون کیفیتش چندین برابر بهبود پیدا میکنه و ضمن که تقویت حافظه میشید. رایحه‌های گرم از آلزایمر پیشگیری میکنه. خب یک سوالی که خیلی ها دارین، چه شکلی بخوابیم؟ به شونه راست بخوابیم، به شونه چپ بخوابیم، تا باز بخوابیم؟ عزیزانی که ریفلاکس معده دارن بهتر اینه که موقع خواب روی سمت چپ بخوابن، چون معده سمت چپ قرار داره، جلوگیری میکنه از ریفلاکسشون. و عزیزانی که ریفلاکس ندارن، مشکلی ندارن، اولی که میخوابن به سمت چپ شونه چپ مقداری بخوابن و بعد به شونه سمت راست بخوابن. بهترین حالت خوابیدن به شونه سمت راست هست در واقع، که این خواب با توجه به فرم قرارگیری معده روی کبد و اعما و احشا بهترین حالت خواب هست. و خواب دمر یا به شکم خوابیدن خواب نه شده‌ای هست که برای ستون فقرات خواب خوبی نیست. کسانی که کمردرد هستن میتونن سمت راست که میخوابن یه بالشت نازکی در واقع لای پاشون قرار بدن که این هم اثر خوبی داره. خب قبل از خواب چه کار بکنیم که خواب خوبی داشته باشیم؟ نکته بسیار بسیار مهم، قبل از خواب اجابت مزاج کنید، حتما دستشویی برید و تخلیه بکنید. این خیلی مهمه برای خواب خوب، خیلی مهمه و این
یکی از اون نکات اصولی هست. مورد بعد، چه مواد مصرف کنیم، چه بخوریم برای تایم قبل خواب. این نکته بگم خدمتتون، تایم خواب بالاترین میزان جذب رو در بدن تایم خواب داره عزیزان، در جریان باشید. بنابراین کسانی که میخوان مواد غذایی رو به بدنشون برسونن که جذب خوبی داشته باشه، مثلا مواد دارویی میخوان استفاده بکنن، میگن شب بخورید. بیشترین اثر دارو شب قبل از خواب هست، خوردن اونها رو توصیه میکنن شب قبل از خواب مصرف بکنید. و همچنین کسانی که مثلا کمبودی در بدنشون هست، اگه کمبود کلسیم دارن، این مواد کلسیم دار رو شب بخورن نه صبح. اگر بهترین وعده غذایی خودتون رو عزیزان از بین صبحانه نهار شام قرار بدید وعده شام، به شرطی که نزدیک تایم خواب نباشه. یه فاصله بین خوابیدنتون با غذا خوردن بایستی باشه حدود 2 ساعت، که این فاصله زمانی مهم هست. و اگر بلا فاصله بعد از خوردن غذا افراد بخوابن، معمولا دچار سوء هاضمه میشن. عزیزانی که میخوان خواب راحتی داشته باشن، میتونن قبل از خواب بعضی از نوشیدنی‌های خواب‌آور رو هم مصرف کنن، خواب بسیار عمیقی خواهند داشت. گیاهان مثل عناب بسیار خواب خوبی رو ایجاد خواهد کرد. عناب رو قبل از خواب میتونید چند تا دونه میل بکنید یا بیجشون جوشونده عناب مصرف کنید، بسیار. گیاهانی مثل اسطقدوس یا لاوندر بسیار عالی هست. گیاهی مثل چای کوهی یا چای پشمی، اینم بسیار خواب‌آور خیلی قوی و خوبی هست. کسانی که میخوان قرص خواب بخورن، اینهایی که میگم استفاده بکنن. بهلیمو یکی از گیاهان بسیار خوب برای قبل از خواب هست، میتونید به صورت دمنوش استفاده بکنید، به شرط شیرین کنندش رو چند تا دونه کشمش یا خرما باشه و شکر استفاده نفرمایید. عزیزانی که میخوان قوای تنشون افزایش پیدا کنه، قبل از خواب چند تا دونه خرما بخورن. خرمای قبل از خواب طبق بعضی از تحقیقات حکمای ما ضد انگل بسیار خوبی هست. کسانی که خرما 5 تا خرما قبل از خواب مصرف میکنن، مثلا نیم ساعت قبل خواب خرما مصرف میکنن، هم قوای جسمی و جنسیشون افزایش پیدا میکنه و هم در واقع یک اثر ضد انگلی بسیار خوبی رو هم برای گوارشتون داره. عزیزان، مهمترین غذاهاتون رو قبل خواب بخورید، خصوصا زمانی که بخواین متابولیسم بدن تنظیم بشه. کسانی که میخوان لاغر بشن، مهم شام چی بخورن. شام باعث غذاهایی بخورید که متابولیسم تنظیم بشه، خصوصا منیزیم که برای متابولیسم بدن بسیار مهم هست و حدود 300 واکنش بدن، واکنش‌های شیمیایی بدن رو نقش داره درش. این منیزیم رو قبل از خواب مصرف بکنید. منیزیم در سبز برگ ها هست، برگ چغندر و برگ یونجه و سبز برگ های پهنبرگ در واقع خیلی خوبه، اینا رو قبل از خواب مصرف بفرمایید. کاهو برای خواب خیلی خوبه استفاده بکنید. منیزیم در آجیلجات هم هست، آجیلجات رو قبل از خواب بخورید، بسیار اثر خوب و انرژی بخشی داره. پسته، بادام، فندق، گردو کم، ولی از هر کدوم، مثلا گردو یه دونه، از فندق، بادام، پسته هر کدوم 7 عدد استفاده بفرمایید، اثر بسیار خوبی روی قوای بدن خواهد داشت. یه نکته دیگه هم میخوام خدمت شما عزیزان بگم، برای تقویت بینایی قبل از خواب سرمه بزنید. سرمه خیلی خوبه، خصوصا سرمه های طبیعی منظورمون هست، سرمه اسمد یا سرمه سنگ. این سرمه رو بزنید برای تقویت بینایی، خصوصا در شرایطی که از چشم ها دارین خیلی استفاده میکنن تو گوشی و اینها، نیاز هست چشم ها تقویت بشه. سرمه اسمد رو میتونید از طریق سایت دکتر گرین لایف تهیه بکنید و به همه کشورها ارسال میکنن، از عمان دوستان ما. بنابراین این سرمه بسیار خوبی هست برای چشم. و صبح که از خواب پا میشید، چوب مسواک بزنید. چوب مسواک در ویدیوی مسواک ما ببینید. چوب مسواک فواید بسیار زیادی روی مغز، دهان و دندان، معده، گوارش داره که صبح بعد از بیدار شدن از خواب چوب مسواک بزنید، اثر خیلی خوبی داره برای سلامتی. و در پایان عزیزان چند تا نکته دیگه هم خدمت شما عرض میکنم. برای بچه‌هایی که بیخوابن، از خواب میپرن یا با ترس و دلهره میبینید از خواب میپرن، یکی از اون چیزایی که اثر خوبی روی بدن داره سنگ‌ها هست. استفاده از سنگ‌های مختلف که من خودم معمولا سنگ‌های مختلف رو همراه خودم دارم، چون باور دارم به انرژی سنگ‌ها. یکی از تخصص‌های من بحث جم تراپی هست که روش کار کردم و یک علم جدیدی هست که تو دنیا دارن روش کار میکنن. و سنگ عقیق برای خواب بسیار خوب هست و سنگ دور هم سنگ بسیار خوبی هست برای خواب بهتر. و در پایان یه نکته میخوام بگم برای کسانی که میخوان راحت بخوابن. عزیزان، قبل از خواب سعی بکنید خودتون رو همطوری که روحتون جدا میشه از
حالت هوشیاری از مسائل زندگی روزمرگی و مسائل مختلف، قبل از خواب همه اینها رو یه رهاسازی و یه پاکسازی بکنید. اگر در دلتون کینه‌ای، مسئله‌ای با کسی دارید، همه رو بذارید کنار و بگید من همه رو ریختم دور و میخوام خودم به آرامشی برسم. رهاسازی کنید، پاکسازی کنید، سعی کنید به یک حالت سکونی برسید و در واقع یک مکسی ایجاد بکنید در فعالیت‌های روزمره‌تون، چون خواب یک پرواز روحی هست در واقع و اجازه بدید که این پرواز راحت انجام بشه و شما سعی بکنید قبل از خواب یه توجهی داشته باشید به نکات مثبت، به اندیشه‌های مثبت و منفی‌ها رو از خودتون دور بکنید و بعد برید سمت خواب راحت. این نکات رو میتونید از چنل‌های پروفسور دانش استفاده بفرمایید. لینکش رو در دیسکریپشن براتون قرار میدیم. موفق باشید، خوب بخوابید، خوب زندگی کنید و لذت ببرید. خدا نگهدار.